ما دو اپوزیسیون داریم، یک شاهزاده رضا پهلوی و دیگری اپوزیسیونی که ساخته جمهوری اسلامی است. اپوزیسیون جمهوری اسلامی پنهان و نهان خواهان بقای آن حکومت دیکتاتور است. با آن بخش کاری ندارم، اما برنامه عملی ملیگرایان برای انقلاب ملی چیست؟ احزاب، انجمنها و اندیشکده هایی که تفکرات ملی دارند و حامی شاهزاده رضا پهلوی هستند فقط یک سری اسامی دهن پرکن هستند یا برنامه و استراتژی عملی برای سرنگونی جمهوری اسلامی دارند؟ ملت تا کی باید چشمشان به اپوزیسیون ملی باشد و انقلابی شکل نگیرد؟ اپوزیسیون موتور انقلاب را روشن می‌کند یا مردم باید حرکت کنند و اپوزیسیون آنها را حمایت و هدایت کند؟ این موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت بابک شکرابی است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. بابک، شما در اندیشکده کوروش چه کار میکنید و چه برنامه عملی برای انقلاب ملی در ایران دارید؟ خب اصلا کار اندیشکده که برنامه‌ریزی برای انقلاب نیستش. ما اولین گامی که برداشتیم این بودش که تلاش کردیم که در مقابل اون چیزی که حالا منشور گسستگی امروز اسم میذارن، در مقابل اون یک جبهه واحدی رو به وجود بیاریم، نیروهای ملی‌گرا رو در کنار همدیگه قرار بدیم. برنامه‌هایی هم در همین راستا انجام دادیم. تلاش کردیم که سطح گفتمان رو ارتقا ببخشیم و غیر و ذالک. الان خب ما خوشبختانه از اون گردنه پرخطر گذر کردیم. تمرکز ما بیشتر روی این هستش که گزارش‌هایی رو تهیه بکنیم در رابطه از انتخابات ریاست جمهوری بگیریم تا وقایعی که در منطقه داره اتفاق میفته، چگونه باید دیدگاه‌های دولت‌های منطقه، دولت‌های غربی به خصوص دولت‌های اروپایی نسبت به وقایع ایران چگونه باشه، گزارش‌های تهیه می‌کنیم. چون ببینید به طور مرتب محمد جان یه سری اطلاعات نادرست داره تهیه میشه توسط اتاق فکرهای متعدد و به سیاستمداران خارجی ارائه میشه. اون چیزی که ما داریم عنوان می‌کنیم اون روایت جایگزین هست، روایت حقیقی هستش. به عنوان مثال توی یکی از نشستایی که من داشتم با معاون وزیر خارجه یکی از کشورها، یکی از معاونشون، یه اشاره‌ای داشتم به گزارشی که در اندیشکده کوروش ما تهیه کرده بودیم و اون این بودش که این تصور غلط رو، حالا من ذکر نام نمی کنم چون اصلا اون ملاقات اعلام نشد، اما اون تصوری که اونها داشتن بر این اساس بودش که الان آزادی و دموکراسی که در ایران بهش نیازمند هست اون آزادی هستش که حالا گروه‌های تجزیه طلب و غیر و ذالک دارن برایش لابیگری میکنن، تقسیم بندی های قومی و استانی و غیر و ذالک صورت بگیره و این در نهایت کمک میکنه به اینکه دموکراسی در ایران به وجود بیاد. ما یه گزارشی تهیه کرده بودیم که خب بخشش اطلاعاتی بودش که اتفاقاتی بودش که افتاد در خاورمیانه، در کشور مثل افغانستان، عراق، لیبی و غیر و ذالک، سوریه، و جدای از دلایل خارجیش که حالا عملکرد ضعیف امریکا مهمترینش بود، به دلایل داخلی اون اشاره کرده بودیم. بعد تفاوت‌های اینها رو مشخص کرده بودیم با ایران و یک ارزیابی منطقی بر اساس وقایع موجود ارائه دادم به نمایندگی اندیشکده. ببینید این کمک میکنه که اینا دید بهتری داشته باشن بر اساس فکت ها، بر اساس دلایل و حقایق. ما تمام گزارش هایی که تهیه میکنیم نه بر اساس نگرش سیاسی خودمون فقط باشه، قدر مسلم نگرش سیاسی ما مشخص، همه ما پادشاهی خواه هستیم در اندیشکده کوروش، اما بر اساس فکت پیش میریم و این خیلی مهم هستش که اون طرف مقابلی که مخاطب شما هستش این رو درک بکنه که شما به صرف احساسات و علاقتون نیومدین از یک موضوعی دفاع بکنه، بلکه دلیل منطقی دارین برای دفاع. این روایت جایگزین وقتی ارائه میشه خب دید بهتری خواهند داشت. چقدر ما موثر باشیم به واقعا زمان تعیین خواهند کرد. ولی الان چند وقته که اندیشکده کوروش داره کار میکنه بابک؟ چیزی بالغ بر یک سال و چند ماه. کاری که تو 1 سال و چند ماه خیلی خوب کار کردید. چند ماه پیش هم که میزبان شاهزاده رضا پهلوی بودید زمانی که کانادا بود. الان بابک
فعالان سیاسی بیرون از ایران آیا وظیفهشون این است که فقط بیان این گونه مثلا همین لابی‌ها رو بکنن یا اینکه نباید کار عملی هم داشته باشن؟ خب مردم نگاه کن الان داخل جمهوری اسلامی تونسته به واسطه فرقه جنوب و به واسطه نیروهای امنیتی که بیرون از ایران داره، نیروهای سایبری که داره، نیروهای یعنی روزنامه نگارانی که در رسانه‌های خارج از کشور داره، تونسته به راحتی اون تفرقه رو بندازه، تونسته به راحتی اون چند دستگی رو ایجاد بکنه، تونسته ناامیدی رو تا یه حدی تزریق بکنه داخل جامعه. الان نقش شماها چیه این وسط؟ فقط قرار لابی بکنید یا برای مردم هم کاری قرار انجام بدید؟ ببینید ما لابی نکردیم، ما گزارش جایگزین تکیه، ولی افرادی باید باشن که لابی رو انجام بدن. هر کسی باید تقسیم کار بکنه، اون کاری که تواناییشو دارن، امکاناتشو دارن، اون کار رو انجام بدن به بهترین شکل ممکن هم انجام بدن. من یه اشاره، اولا که خب هممون وظیفه داریم بخشی از این بار رو به دوش بگیریم، اما من اشاره میکنم یه پروژه بودش سالها پیش، من چندین سال براش کار کردم به اسم خیزش محل محور. نمیدونم راجبش باهات صحبت کردم یا نکردم، راجب شیوه مبارزات خیابانی و غیر ذالک بود و این بعد از اون تجربه بسیار ناموفق سال 96 ناموفق از این جهت منظورم هستش که تعداد زیادی از عزیزانم رو ما از دست دادیم و بعد 98 هم قضیه تکرار شد و من در اونجا شروع کردم یه سری مطالب رو جمع آوری کردن. بخشش ریشه در تاریخ خودمون داشت، بخشش بر اساس اطلاعات علمی و نظامی جدید بود که راجع به این بودش که چگونه جنگ‌های نامنظم وقتی که شما با یک دشمنی روبرو هستین که این دشمن از شما به مراتب مجهزتر، امکانات مالی بیشتری داره، چگونه میتونین توانایی‌های نظامی و جسمی و روحی عواملش رو به تحلیل ببرین و بعد چگونه راجع به گستردگی جغرافیایی قضایا، حالا افرادی که راجع به خیزش محل محور آشنایی دارن من دیگه نمیخوام حوصله‌شون رو سر ببرم، ولی کلاً اصل موضوع بر این بودش که آقا جمع شدن 1 میلیون نفر در یک میدان نه تنها کمک نمیکنه بلکه تعداد قربانیان ما رو افزایش میده. اما اگر ما بتونیم نیروهای کوچکی رو داشته باشیم در گروه‌های کوچک، گروه‌های 3 الی 7 نفره، 10,000 تا گروه داشته باشیم در سطح یک شهری مثل شهر تهران، یعنی ما نیاز داریم بین 30,000 الی 70,000 گروه در 70,000 نفر در مجموع در این 10,000 گروه. اینها میتونن به طور مرتب ایجاد دردسر و ناامنی بکنن برای رژیم و عوامل اون به طور بدون به قول معروف انقطاع مستمر باشه این قضیه و نیروهای سرکوبگر توانایی‌های لوجستیکشون کاهش پیدا میکنه، مجبور میشن نیروهاشون رو تقسیم بکنن به گروه‌های کوچکتر برای فرستادن به 10,000 نقطه که به طور مرتب به قول معروف درگیری‌های داره درش صورت میگیره. این کمک میکرد که تعداد نه تنها تعداد کشته شدگان ما کاهش پیدا بکنه بلکه سرعت تحلیل نیروهای مقابل به شدت افزایش پیدا بکنه. یکی از نقاط دیگه که دشمن خیلی تاکید کرده بودن بودش که دوربین‌های امنیتی و حتی دوربین‌های راهنمایی رانندگی باید در کار بیفته، چون وزارت اطلاعات دسترسی داره حتی به اون دوربین‌های راهنمایی رانندگی. همینطور دوربین‌های بیزینس‌ها و غیر ذالک که ازشون خواسته بشه خودشون خاموش بکنن یا اگر که خب گوش نمی‌کنن این کار انجام نمیدن، اون کاری که لازم هست باید صورت بگیره. همه اینها بر این اساس بودش که ما بتونیم برای جنگ در خیابان هم یک برنامه‌ای داشته باشیم. ولی حالا نکته جالبش اینه که الان صحبت شما کاملا درسته، ما یه چیزهایی رو در طول این نبرد آموختیم دیگه. سال 96 98 تعداد تلفات ما به مراتب بالاتر از سال 1401 بود، علیرغم که رژیم به مراتب آماده‌تر بود، علیرغم که رژیم انگیزه‌های بیشتری داشت در سال 1401 که بخواد خونخوارانه در عمل بکنه، ولی به نسبت آسیب دیدگی ما به نسبت جمعیتی که این دفعه اومدن در برابر رژیم قرار گرفتن به مراتب کمتر بود. یکی از دلایلش این بودش که مردم هوشیارتر شده بودن، متوجه شده بودن که لزوما حضور بدون هدف در خیابان‌ها کمک نمی‌کنه. آخه بابا در راستای هوشیارتر شدنشون خیلی هم کارهاشون خیلی منسجم‌تر بود. مثلا به عنوان مثال شجاعتشون خیلی بیشتر شده بود که افراد خیلی کمتری دیگه ماسک استفاده می‌کردن، هم میگفتن آقا ما اومدیم که مبارزه کنیم، اومدیم بجنگیم، هیچ دلیلی نداره که ماسک استفاده بکنیم. یا این که مثلا بعد حالا در کنار تمام این که شجاعتشون بیشتر شد، این نکته‌ای که داری میگی خب نیازمند اینه که یک سری آگاهی‌ها، آموزش‌هایی به شهروندان به هر حال شهر
شهروند عادی که میخواد انقلابی شکل بگیره کار تشکیلاتی که نکرده. من زمانی که در یکی از رسانه‌ای که کار میکردم که آموزش شهروند خبرنگاری اونجا میدادم، در اون برنامه‌ای که داشتم میساختم، اومدم مثلا یک سری مؤلفه ها رو مشخص کردم که آقا اگر دارید گزارش تهیه میکنید حواستون مثلا به کامراهای پمپ بنزین ها باشه، نمیدونم به کامرای فلان جا باشه، لباس نمیدونم روشن نپوشید، لباسی بپوشید که شبیه به یکدیگر باشه، چیزی که شما رو متمایز بکنه استفاده نکنید، گوشی رو چجوری دستون بگیرید، تاریخ رو بگید، حتما برای راست‌آزمایی ساعت و مکان اون موقعیت رو بگید. الان این چیزی که داری میگی خیلی خوبه، ولی خب بحث آموزشش چجوری خواهد بود؟ حالا همین میخواستم به اینجا برسم. میگم ببینید من حالا به اون قضیه شجاعت مخالفم. ببینید یه فاصله خیلی کوچیکی بین شجاعت و حماقت وجود داره. ما میدونیم که دستگاه‌های امنیتی اونجایی که بتونن بزنن، بکشن، دستگیر بکنن، دستگیر میکنن. اگه نتونن در بخش شناسایی اتفاقا اینکه چهره مردم دیده بشه، درسته که از شجاعتشون برمیاد، ولی عواقبش عواقب بسیار بدی خواهد بود. برای من همیشه توصیه کردم تا اونجا که میتونن آیدنتی خودشون و هویت خودشون رو پنهان بکنن، بهتر دیده نشن. ولی خب اون هم حالا خود شما بهتر میدونی که برجت رژیم برای اون هم ممکنه پاسخهایی داشته باشه. این فقط خواستم اول بهش اشاره بکنم. ولی صحبتی که داشتم میکردم خواستم به اینجا برسونم که علیرغم اینکه 1401 ما به مراتب بهتر از سال 96 و 98 حاضر شدیم، اما کماکان شما میدیدید به خاطر اینکه سازمان‌هایی وجود نداشتن که به عنوان مرجع از اونها استفاده بشه در خارج از کشور، هر کسی واسه خودش از فضای مجازی استفاده میکنه، یک فتوای صادر میکنه. یکی میگه برین نمیدونم خونه خامنه‌ای رو بگیرین، یکی میگه برین رادیو تلویزیون رو بگیرین، یکی یه چیز دیگر میگه. و من اینجا فقط به یک موردش اشاره میکنم. تصور غلطی از سال 57 وجود داره، میگن رادیو تلویزیون رو بگیریم جمهوری اسلامی سقوط کرده. اولا که این چنین نیست. رادیو تلویزیون زمان سال 57 تنها وسیله ارتباط جمعی بودش. ما فضای مجازی رو اصلا نداشتیم، توییتر و اینستاگرام و تلگرام و نمیدونم غیر و ذالک هیچ کدوم از اینا وجود نداشت، تلفن دستی وجود نداشت، شبکه‌های ماهواره‌ای وجود نداشت. بنابراین اهمیت رادیو تلویزیون خود شما می‌بینید که چقدر کاهش پیدا کرده در مقایسه با گذشته. دوم اینکه در داخل خود رادیو تلویزیون امروز ما می‌دونیم که در سال 57 عوامل شورشی 57 بسیاری در اونجا مشغول به کار بودن. خب در رابطه با تلویزیون جمهوری اسلامی این چنین نیست. شما بهتر میدونید که گزینه‌های متعددی رو باید ازش رد بشن، فیلترهای متعددی باید ازش رد بشن. از همه اینا گذشته با توجه به تجربه سال 57 رژیم کاملا آماده هستش که اتفاقا از رادیو تلویزیون به عنوان یک تله استفاده بکنه، مردم رو بیاره در اونجا و در نهایت دستگیر بکنه و بکشه و غیر و ذالک. اما واقعا اگر که عده‌ای اینقدر متمرکز شدن که به هر شکل شده رادیو تلویزیون جمهوری اسلامی را کار بندازن، راه ساده‌تری وجود داره. دکل‌های ارتباطی رادیو تلویزیون در خارج از شهرها وجود داره و اینها معمولاً چند نفر سرباز وظیفه و غیر و ذالک دارن از اینها پاسداری میکنن. حالا ممکنه که درجه دارن مدیریتشون بکنن. از کار انداختن اونها به مراتب کار راحت‌تری هستش تا اینکه بخوان جون خودشون در خطر بندازن. اما همه این صحبت‌ها رو عرض کردم که به اینجا برسم بگم که عدم وجود مرجعیت سازمان در خارج از کشور باعث شد که اطلاعات متعدد غلطی به مردم داده بشه و یک عامل مضاعفی بشه برای ایجاد سردرگمی. و من با حرف شما کاملا موافق هستم. این سازمان ها در خارج از کشور باید تشکیل بشه. علت چه میگم در خارج از کشور؟ به خاطر اینکه خب امنیتش به مراتب بیشتر هستش. اما اینا مرجعیتشون از کجا میگیرن و به قول معروف اعتبارشون از کجا میگیرن هم اونم صحبتی هستش که حالا در 100% میام سال بعدی که می‌خواستم ازت بپرسم همینه که این مرجعیت رو از کجا میگیرن. ولی خب خیلی از کسانی هم که حالا دایه‌دار نمیدونم تفکرات ملی گرایانه هستن یا اینکه ادعای این قضیه رو میکنن یا اینکه واقعا ملی گرا هستن، یک سری خطاهای رفتاری و عملی هم داشتن که هیچ وقت پاسخگو نبودن. به عنوان مثال جبهه 7 آبان که در اوج اعتراضات اومد گفت که آقا من نمیدونم با جوانان محلات بیعت کردیم، بعد جوانان محلات دقیقه فراخوان میداد، بعد اونا اومدن بارها هم داخل برنامه‌های متعدد گفتم، یک بارم خود سعید بشیرتاش مهمان برنامه بود، ازش خواستم که بیاد پاسخگو باشه، قرار بود بیاد پاسخگو باشه که بعد از اون دیگه هیچ وقت جواب منو نداد و بعدم اصلا همه جا ما رو بلاک کرد و اصلا دیگه رفاقتش هم قطع کرد با ما که چرا همچین چیزی رو پرسیده آقا بعد
فراخوان‌هایی که جوانان محلات دادن یک سری رفتن بازداشت شدن. بعد مشخص شد که اصلا جوانان محلاتی وجود نداشته، تمام آیدی ها داخل پاریس بوده. بعد مشخص بشه که شما با چه کسی بیعت کردید، با چه کسی هم صدا شدید، که بعد مشخص شد اصلا وجود خارجی نداشته. یک سری از این نارفتاری ها و از این بد اخلاقی ها و نمیدونم چی بگم که جنبه توهین نداشته باشه، تحقیر باشه ولی توهین نباشه، نمیدونم اینجور چیزها هم بود. ولی خب این مرجعیتی که داری میگی چجوری باید به وجود بیاد؟ من فکر می‌کنم تو جبهه ما که من تنها جبهه اپوزیسیون معتقد هستم، اپوزیسیون جمهوری اسلامی ما فقط هستیم، بقیه اپوزیسیون ما هستن. ما میگم جبهه ملیگراها منظورم است، طرفداران شاهزاده که قریب به اتفاقشون هم پادشاهی خواست. اما اون چیزی که من فکر می‌کنم باید صورت بگیری این هستش که این اعتبار و مرجعیت باید از بالا به پایین بشه. شاهزاده بسیار تاکید کردن که سازمان‌ها در به شکل محلی در شهرها و کشورهای متفاوت باید به وجود بیان، فعالیتشون رو آغاز بکنن و بعد در نهایت اینها ارتباطاتشون رو با سایر شهرها و کشورها برقرار بکنن. ایده خیلی ایده خوبیه، ولی اون چیزی که من تجربه کردم در چند سال گذشته این هستش که ببینید ما یه تعداد عوامل نفوذی رژیم رو داریم، یه تعداد انسان‌هایی رو داریم که لحاظ روحی و روانی در شرایط ناگواری به سر میبرن، یه عده‌ای رو داریم که ممکنه که توهماتی آزار ببینن و اینها همشون تبدیل شدن به یک مجموعه واحد برای اینکه مانع این بشن که هر کاری عملی بخواد صورت بگیره. حالا مجموعه این افراد یک گروه واحدی رو تشکیل دادن که مانع انجام هر کاری میشن. به عنوان مثال شما الان محمد تنگستانی توی بلژیک که کاری رو اندازه بکنه که مؤسسه‌ای رو تأسیس بکنه که با جمهوری اسلامی مبارزه بکنه، اینقدر به شما حمله میشه و به شما آسیب میزنن و ضربه میزنن، عملاً بخشی از انرژی شما و چه بسا بخش اعظم انرژی شما معطوف میشه که بخواید با یک سری افرادی که همونطور که عرض کردم یکی از اون 3 گروه میتونن باشن سر کله بخواید بزنید و در نهایت هم مرتباً حالا بعد یه عده میان حتی اعتبار شما رو زیر سوال میبرن. یکی میاد با خاندان سلطنتی عکس انداخته، از همون عکس استفاده میکنه که بخواد به شما حمله بکنه غیر ذالک. من معتقد هستم که برای پیشبرد اون نظراتی که شاهزاده مد نظرشون هستش این هستش که خود ایشون، دفتر ایشون باید افرادی رو در شهرها و کشورهای مختلف مشخص بکنن. این به قول معروف مسئولیت وقتی داده میشه باید با یک بازه زمانی مشخص باشه. به عنوان مثال برگردن بگن ظرف 2 الی 3 ماه این ابجکتیوهای ما هستش در بلژیک و آیا این منطقی هست، آیا شما میتونید به این اهداف دست پیدا بکنید در این مدت یا نه. یه بحث و گفتمان صورت بگیره و بعد شما اگه این مسئولیت رو بر عهده گرفتین ظرف 3 ماه شما باید پاسخگو باشین. اگه تونستین اهداف رو پیش ببرین، اگه تونستین با سایر سازمان‌ها ارتباطات رو برقرار بکنه، اگه ارتباطاتی که دارین گام‌های مشابه و همسو دارین برمی‌دارین با سایر سازمان‌ها، آیا شما از اطلاعات اون سازمان‌ها استفاده می‌کنین، اون سازمان‌ها از اطلاعات شما استفاده می‌کنن و بسیاری از مسائل دیگه که میشه استفاده بشه به عنوان ابزارهایی برای ارزیابی کارکرد و عملکرد شما. و اگر که خب شما کار دارین به درستی پیش میبرین که بسیار عالی، اگه کار به درستی پیش نمیبرین خب یک کس دیگه رو جایگزین بکنن که این کار رو انجام بده. من فکر میکنم در یک همچین حالتی هستش که حالا من مطمئن هستم تو اون موقع میشه ما افراد همچین نامتعادلی داریم که میان به شما حمله میکنن، ولی میزان حملات رو خدمتتون عرض کنم که مزخرف گویی حداقل کاهش پیدا میکنه و شما فرصت بیشتری پیدا میکنین که متمرکز بشین. در عین حال افراد دیگه‌ای هم وقتی ببینن که این اعتبار و این مرجعیت داره جای دیگه مثل نور به شما تابیده میشه، خب میان با شما همکاری میکنن. این به معنی نیستش که ما بخوایم مثلا چه میدونم بگیم محمد تنگستانی بره بالا، ولی اگر محمد تنگستانی داره درست مدیریت میکنه و موفق شده که افراد دیگه‌ای رو که اونها هم اتفاقا افرادهای کارآمدی هستن به این مجموعه بپیوندونه، خب مجموعه موفقی بوده دیگه. به نظر من به این شکل باید صورت بگیره. در غیر این صورت این 3 عنصری که ازشون نام بردم واقعا مثل سرعتگیر توی خیابون شدن. یعنی به محض اینکه شما میایین
کارها معنادار بشه، باز میبینیم که یه چرند و یه مزخرف یه جایی میاد بیرون که باید با اینا سر کله بزنیم. خب نگاه کن بابک، الان نگاه کن، خب این صحبتی که داری میکنی مگه وظیفه یک رهبر سیاسیه که بیاد همچین کارهایی رو بکنه؟ چون اعتبار دادن به فرد یا افرادی در کشورهای مختلف لازمش اینه که من سوالمو بپرسم، لازمش اینه که راست آزمایی بشه نسبت به چگونگی فرد. به هر حال ما الان اپوزیسیون هستیم، سیستم امنیتی و سیستم فلانی که بتونه رصد بکنه، بتونه بشناسه، بتونه آگاه باشه که آقا فرد آدم جمهوری اسلامی نباشه. جمهوری اسلامی اونقدر که بیرون از ایران آدم داره، داخل ایران آدم نداره. بعد نکته بعدیش اینه که این انتظارات رو از شاهزاده خیلی میبره، یعنی چیزهایی رو انتظار مردم در بعدش خواهند داشت که اصلا شدنی نیست. همین الان انتظاراتی دارن که با حقیقت یا با واقعیت مثلا سازگار نیست، که چرا شاهزاده فراخوان نمیده، چرا شاهزاده نمیدونم پوستر نمیده بیرون واسه فلان تظاهرات، چرا اعلامیه نمیده، چرا نمیدونم صندوق اعتصابات و فلان نمیکنه. آقا صندوق اعتصابات اگر قرار باشه، شما خودی بهتر میدونید، قرار باشه عملی بشه، آقا دولت امریکا باید اون بحث تحریم ها رو یک تبصری واسش ایجاد بکنه که مشکل حقوقی به وجود نیاد، یا نمیدونم پوستر فراخوان دادن و پوستر تظاهرات دادن که وظیفه یک رهبر سیاسی نیست. من فکر میکنم یعنی تا اونجایی که بخش ها، یعنی هر گروه، هر سازمان باید بیان وظایف خودشون رو تعریف بکنن و چگونگی رفتار کردن رو تعریف بکنن، تا اونجا باید موافقم. اما این که نمیدونم از دفتر شاهزاده یا اینکه شاهزاده اینها رو مشخص بکنه، بعد وضعیت رهبر سیاسی، اصلا کار رهبر سیاسی این نیست که. من نگفتم شاهزاده لزوما مشخص بکنن، ببینید گفتم یا شاهزاده یا دفتر شاهزاده مشخص شه. نگفتم هم اعتبار خدمت شما عرض کنم که بدون محل به کسی بدن. برجایت هر کسی کارنامه کاری داره دیگه. اگه بر اساس کارنامه کاری فلان کس صلاحیت این رو داره در بین کاندیدای مختلفی که وجود داره که بخواد یک کاری رو بر عهده بگیره، این باید به نظر من خیلی به شکل این کورپوریشن باش برخورد بشه. 5 نفر الان هستن تو بلژیک میخوان یه کاری رو انجام بدن، 5 نفرشون باشون صحبت بشه، این حالت اینترویو بشه، نقاط ضعف و قوتشون رو یک ارزیابی بکنه و در طول مسیر هم 100% اشتباهاتی صورت خواهد گرفت. منتها من میگم که ببینین مثلا یه شخصی خیلی داره زحمت میکشه، خیلی هم موفق بوده در انجام کارهای تظاهرات و غیر و ذالک. خب چرا سازمانی برای هدایت تظاهرات و نمیدونم چاپ پوستر و غیر و ذالک در اختیار این شخص قرار نگیره که بعد افرادم انتظارات بیهوده و بیجا نداشته باشن که بخوام به شاهزاده برگردن بگن که آقای شاهزاده شما بیاین مثلا پوستر بدیم بیرون. اصلا اینقدر این حرف مسخره است، اینقدر بگم از شاهزاده بخوان فراخوان بدنشون. اصلا این همچین تقاضایی مثل این میمونه که ما یه استادی داشتیم محمد جان میگفتش که با شمشیر پیاز قاچ نمیکنه. حالا یه سری افراد هم از شاهزاده انتظاراتی دارن، میخوان ایشون خودشونو بیارن در سطح یک مدیر خیابانی. این اصلا یه چیز عجیب و غریبیه. ولی خب دلیلش اینه که یک سری کمپین دار و یک سری کسانی که حالا با فاند و پول و اینا اومدن بالا، انقدر انتظارات مردم رو به سطح و به ابتذال کشوندن که همچین تصوری دارن. بعد یه نکته دیگه هم بگم، بعد صحبتتو میشنوم که سوال پایانی رو ازت بپرسم. خب در این وضعیتی که داری، یعنی در این فضای و این اتفاقی رو که داری تعریف میکنی که اگر رقم بخوره اتفاق خوشایندی است، به این خاطر که ایران مال همه ماست، ما هممون نسبت به ایران حس مالکیت داریم و اونجاست که نظرات غیر کارشناسی وارد میشه، اونجاست که همین الان هم داریم میبینیم دیگه بین بچهای ملیگرا اختلاف نظرهایی که هست. اون اختلاف نظرها دشمنی نیست، اختلاف نظری است که به خاطری که هر کس فکر میکنه چون ایران مال منم هست پس من فکرم ارجحیت داره بر فکر دیگری. این فکر نمیکنه اینجا یکم موضوع غیر کارشناسی باشه و غیر اصولی باشه؟ 100% همین اتفاق میفته محمد جان. هر کسی به نظر میاد که هر کسی موقع میخواد نظر خودش عنوان بکنه. به همین جهت من دارم میگم که اگر این سازمان ها تشکیل بشن قبل از اینکه ما دوباره به نقطه جوش برسیم، قبل از اینکه دوباره مردم در خیابان ها باشن، این سازمان ها در خارج از کشور تشکیل شده باشن، یک کارنامه کاری برای خودشون به وجود آورده باشن. فلان شخص در فلان کشور در 3 ماه گذشته این کار انجام داده. اگه یک روند خوبی رو طی کرده، اتفاقا سایر نیروها هم باید بهش بپیوندن، بهش کمک بکنن که بهبودم پیدا بکنه. تو همین مسیر هستش که روابط عمومی تأسیس میشه و غیر و ذالک و اینا میتونن متمرکز بشن. در داخل ایران هم یه پیام خیلی مشخص میده. آقا اگر تظاهرات شروع شد،
ما باید با 4 تا آدم کارشناس که کارنامه کاری دارن، رفتن تحقیق کردن و غیر و ذالک، به عنوان مثال در خارج از کشور این مجموعه رو به وجود آوردن، حرفاشون به نظر منطقی میاد. البته من همیشه یه چیزی بهت گفتم محمد جان، اونم این هستش که ما نمیتونیم یک الگو درست بکنیم و بعد درگه میگم همه باید از این الگو چی بهش میگن فرمان برداری بکنیم. بابک چرا خودتون داخل اندیشکده کوروش این کارو نمی‌کنید؟ برمیگرده به این قضیه که ببینین ما باید یک مرجعیتی وجود داشته باشه، ولی افراد دیگه هستن دارن زحمت این رو الان میکشن. در ضمن ما تو اندیشکده کوروش کارهای دیگه داریم میکنیم، ولی افراد دیگه هستن که هم صلاحیت دارن، هم میتونن این کارو انجام بدن. اگر که نیاز داشتن گزارش‌های ما براشون تهیه بکنیم که کمک بکنه به ارزیابیشون از شرایط و تصمیم گیریشون در آینده، با کمال میل انجام خواهیم داد. ولی خود ما چون یکی از نقدهایی که من همیشه مثلا به خودمون داره، به کلا به مردم ایران دارم، اینه که آقا ما همیشه نسخه میپیشیم، اون نسخه‌ای که پیچیده شده یکی باید یه کاری واسه اون نسخه انجام بده. اینو از این جهت ازت پرسیدم. قبل از اینکه سوال آخرم رو بپرسم، موافق این نقدها هستی دیگه؟ یعنی روال خوبی است که بیایم خودمون رو نقد بکنیم. نقد کردن من باش کاملا موافقم، به علت هم داره. چون یکی از دلایلی که مثلا این پروژه رو داخل وضعیت قرمز تعریف کردم که شروع کنم، میگه آقا تا زمانی که ما از خودمون تعریف بکنیم که اتفاقی نمیفته. دنبال تعریف کردن هم نیستیم. شاهزاده رضا پهلوی هم دنبال این نیست که ازش تعریف و تمجید بشه، دنبال این کارهای سازنده است و سازندگی با نقد که اتفاق میفته، با اینه که آقا تعارف ها رو کنار بذاریم، بیایم بگیم آقا بابک شکرابی در یک سال گذشته اندیشکده کوروش چه کار کرده، نمیدونم چه اتفاقاتی رو رقم زده، چه چیزهایی. بعد تکلیف مشخص بشه. وقتی که تکلیف مشخص باشه، مردم هم میفهمن که بیرون از ایران یک سری اتفاقات داره میفته، یک سری جریان ها هستند که درست دارن فکر میکنن و این جریان هایی که درست دارن فکر میکنن خودشون رو نقد میکنن، خودشون رو زیر سوال میبرند و فرق میکنن با افرادی که فاندی و باندی و اینجور چیزها هستن. کامنتی داری بگو تا سوال آخرم رو بپرسم. با همونطور که عرض کردم کاملا با نقد موافق هستم و اتفاقا باید فضایی رو به وجود بیاریم که بشه نقد سالم داشت. میدونین یه سری افرادی هستن که حالا میگم باز جز اون سه گروه هستن، یا مشکلات روحی روانی دارن، یا از عناصر رژیم هستن، یا انسان‌های هیجان زده هستن. اینها فکر میکنن هر حمله‌ای به عنوان مثال نقد، این که نقد نشد که الان شما اومدی نقد کردی میگی که فلان گروه فلان کاری کرده باید بیاد پاسخگو باشه. ما اگه فضایی رو به وجود بیاریم که اون گروه بتونه بیاد پاسخ بده بدون اینکه مورد حمله غیر منصفانه قرار بگیره، اتفاقا بهترین حالت ممکن است. اتفاقا پرهیز از هیاهو کمک میکنه که شما یک تصویر سالم‌تری داشته باشید. آقا دیگه چه حمله‌ای دارم بهشون میگم بیایید صحبت بکنید، بیایید پاسخگو باشید. رفتن گفتن که این که محمد تنگستانی تو برنامه‌اش از ما اسم میبره خودش واسه ما تبلیغه. نه من اصلا یه تیکر بندازم بعد صحبت نمیشتم. نگاه کنید بچهای هفته آبان، اگه فکر میکنید این که من تحقیرتون میکنم که میگم پاسخگو نیستید تبلیغ واسهتون، داخل این اینستاگرام خیلی از اینفلوئنسرها هستند که یک سری کارهای دیگه هم میکنن. میتونید به اونها هم هزینه بدید، پولی بدید که واسهتون بده 6 و بده 7 و بعدش هفته آبان هم تش بندازن واسهتون. این کارا هم میتونید انجام بدید. ادامه میفرمایید. سوال آخرم ازت بپرسم. من صحبتم مثلا بین دعوای جربستی که مشکلی پیش اومده بین شماها نه دعوا نیست واقعا بابکا. من میگم نقده، من میگم که پرسشگری سوال بعد پاسخ بدن. من کاملا با اون قضیه موافقم. منتها میگم یه سری گروه‌هایی هستن که اینقدر فضا رو آلوده کردن که وقتی شما میای نقد بکنی اونا همون رو تبدیل میکنن به یک تیغ دو سر و ازش استفاده میکنن برای حمله کردن. بعد یک طرف این به قول معروف نقدو که زدن برمیگردن سر تیز تیغ و دوباره به سمت خود شما رو میزنن. من میگم اتفاقا کاری که شما داری انجام میدی درسته، نقد رو انجام بدیم و تکرار این قضیه باعث میشه که فضای مناسبی پیش بیاد که اتفاقا گفتمان در دست خودمون باشه. خودمون میشینیم نقد میکنیم، میپردازیم، پاسخ غیر منطقی گرفتیم گذر میکنیم، اون رو دوباره نقد میکنیم و غیر و ذالک. من منظورم این بود برای شما سوء تفاهم پیش بیاد. خواهش میکنم سوال آخری که ازت دارم، فقط خواهش میکنم پاسخو نداری نگو که هم این ور باید باشه هم اون ور. اپوزیسیون باید انقلاب رو به جریان بندازه و انقلابی رو رقم بزنه، یا مردم باید بیان کف خیابان و اپوزیسیون باید اون رو هدایت و حمایت بکنه؟ فقط نگو جون من، نگو که من واقعا خستم به عنوان یک شهروند، به عنوان یک ایرانی خستم از این جمله که مکمل یکدیگر هستن. آقا اونقدر که جامعه جلو هست اپوزیسیون جلو نیست.
خیلی از اتفاقات در جامعه داره رقم میخوره که در اپوزیسیون ملی و ملیگرایی رقم نمیخوره. اونقدر که در جامعه ایران نسل زد هوشیار و آگاه هستن، بخش عظیمی از اپوزیسیون که حالا من خودم به اصطلاح بهشون میگم نمیدونم ملیگرایان کلاسیک، اونا اصلا درکی از جامعه ایران ندارن، خیلی عقب‌تر از جامعه ایران هستند. پاسخت رو میشنوم. ببین، به نظر من همه کارهایی که ما باید صورت بدیم به عنوان ساختارسازی رو ما باید انجام بدیم. اینکه اون جرقه در داخل ایران کی زده بشه واقعا مشخص نیست، اما اگه اون جرقه زده بشه بعد مثل دفعات گذشته اپوزیسیون بخواد دنبال حوادث بدوه، این کار اشتباهه. من چند بار ازم چند جا پرسیدن، گفتن جمهوری اسلامی سقوط نکرده. گفتم جمهوری اسلامی مثل یه آدم میمونه که اضافه وزن شدید داشته باشه، بیماری قند داشته باشه، مشکل عروق داشته باشه، بیماری قلبی داشته باشه، مشکل تنفسی داشته باشه، یه سیگار هم همیشه گوشه لبشه، چند تا آب نبات هم توی جیبشه، همیشه هم اولین کسی هستش که تو هر مهمونی بلند میشه غیر میده. اما بالفعل همیشه یک ضربان قلب با مرگش فاصله داره. ما اینو در سال 96 دیدیم، در سال 98 دیدیم، در سال 1401 هم دیدیم. بنابراین اگر که ما در خارج از کشور اون ساختارسازی رو نکرده باشیم، مشخصا مثل سالهای 96 98 و 1401 ما به دنبال حوادث در داخل ایران خواهیم رفت و علیرغم اینکه جوانان در داخل ایران و مردم در داخل ایران بسیار هوشیار هستند، ولی به خاطر داشته باشیم که تمام تمرکز قدرت رژیم هم در داخله، به راحتی میتونن قهرمان سازی بکنن، قهرمان بکشن، مسائل انحرافی ایجاد بکنن. بسیاری از ابزاری که تا حالا استفاده کرده و خواهد کرد که لزوما هم سرکوبه به قول معروف مستقیم و عریان نخواهد بود. راههایی وجود داره که بخواد قضیه رو به انحراف ببره. بنابراین اگر این سازمان ها در خارج از کشور تشکیل شده باشن، زمانی که اون جرقه بخوره میتونن هدایتش بکنن. در غیر این صورت نمیشه. راه دومش این هستش که این سازمان ها در اینجا تشکیل بشن و شروع بکنن اون تعلیمات لازم رو دادن. ببینید ما در یک انقلاب، ببینید شهری مثل تهران رو تسخیر کردن، شما ماکسیموم به 70,000 تا نیروی مردمی متعهد دور دیده نیاز داری که برسونش به اون نقطه جوش. وقتی که جمعیت زیاد بیاد توی خیابون دیگه بقیه کارها صورت خواهد گرفت. اما اینکه بخوای یه جمعیت زیادی بیاد توی خیابون بعد نیروهای تعلیم دیده شما بخوان اون جمعیت رو هدایت بکنن، کاری به مراتب سخت‌تر. بنابراین راه دوم اینه که این ساختارها و این سازمان‌ها در خارج از کشور تشکیل شد، پارامترها رو مشخص بکنن، اهداف رو مشخص بکنن، ابزارها رو مشخص بکنن. خدمت شما عرض کنم که همین مسائلی که مربوط میشه به یک جنبش براندازی، ایجاد ناآرامی، نمیدونم تضعیف نیروهای سرکوب و غیر از همه اینا تکنیک ها، تاکتیک ها توضیح داده شده باشه که اون نیروها ببرن. خیلی به قول معروف شاید این حرکتی باشه که زیر پوستی باشه، توسط اکثریت جامعه هم حس نشه. اما اون 70,000 تا نیروی دوری دیده میدونن دارن چیکار میکنن، وقتی شلوغی آغاز بشه اولا کمک میکنن که شلوغی ها آغاز بشه و وقتی هم که آغاز شد اون موقع در کنترل قضایی خواهند بود. دمت گرم. در پایان میتونم ساعت پایانی همین بود دیگه، چیزی نداری؟ چاکرتم آقا. در پایان لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. بچه‌ای که بیرون از ایران هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن، از مجله تصویری سینمارکس میتونن حمایت مالی بکنن. بچه‌ای که از طریق پیپال بخوان کمک کنن میتونن داخل اینستاگرام یا توییتر دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدن. مجله تصویری سینمارکس بدون تردید صدای مستقل، بدون سانسور و کاملا خودمونی شماست. من تلاش میکنم که روز به روز کیفیت بهتری برنامه سازی کنم، تلاش میکنم که روز به روز موضوعات متنوع‌تر و موضوعات بهتری که دغدغه شماست یا پرسش های شماست رو در برنامه ها بگنجونم و در مورد اون موضوعات برنامه سازی کنم. و در پایان فقط میتونم بگم که آقا به این که کی چی میگه اصلا اهمیت ندید. هر چیزی که تصور میکنید و بهش باور دارید که برای فردای ایران عزیزمون اهمیت داره اون رو عمومی بکنید و اون به باور من فرهنگ و هنر ایران است. ملت شریف ایران درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون
میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.